ممکنه برات پیش اومده باشه که وقتی داری تو خونت قدم میزنی یه حس سنگینی بهت دست میده. دیوارها دارن با یه فرکانس شوم و نامرئی فریاد میزنن و تو داری بدون اینکه بدونی خون‌آلودترین خاطرات دفن شده ی زیر پات رو نفس میکشی. این حس خفگی توهم نیست. یه سیاهچاله انرژی درست توی اتاقته که داره ذره ذره روح و آرامشت رو میمک و نابودت میکنه. پاتو گذاشتی جایی که نباید میذاشتی. این دیوارها دارن حرف میزنن، اما با یه زبونی که شبا از ترس خواب رو از چشمت میگیره. حتما برات پیش اومده وسط یه اتاق خالی احساس کنی یه جفت چشم نامرئی داره از گوشه تاریک دیوار بهت زل میزنه و خون تو رگات منجمد میشه. راز پنهانی که توی تار و پود سنگ‌ها و آجرهای اطراف دفن شدن مثل یه نوار کاست کهنه داره تمام دردهای گذشته رو تو مغزت پلی میکنه و تو بدون اینکه بدونی داری انرژی تاریک اونجا رو نفس میکشی. این فقط یه حس زودگذر نیست، تو وارد قلمروی شوم حافظه پنهان محیط شدی. به کانال آلفای درون خوش اومدی. هر چیزی تو این کائنات از نوری که به چشم ما میرسه تا صندلی زیر پامون در اصل از انرژی خالص ساخته شده. فیزیک کوانتوم به زبان ساده میگه ماده چیزی جز انرژی متراکم شده نیست که داره با یه سرعت خاص میلرزه. وقتی وارد یه فضا میشی در واقع داری قدم به درون یه میدان مغناطیسی بزرگ و زنده میذاری که فرکانس مخصوص به خودش رو داره. اگه فرکانس اون محیط با ارتعاش طبیعی بدن تو هماهنگ نباشه، بلافاصله یه حس ناامنی و ناسازگاری درونی رو تجربه میکنی. این اولین لایه از راز پنهان پشت دیوارهای سنگین و فضاهای خفه کننده‌ایه که گاهی باهاشون مواجه میشیم. یکی از جذابترین تئوری ها تو این زمینه مفهوم حافظه محیطی یا بقای انرژی تو بافتای فیزیکیه که خیلی رازآلوده. دیوارها، چوبها، فرشا و حتی اشیای داخلی اتاق خاصیت جذب کنندگی دارن و مثل اسفنج احساسات جاری در فضا رو میکشن. وقتی توی یه خونه سالها دعوا، خیانت، گریه و حسادت جریان داشته باشه، اون سنگینی تو تار و پود فضا رسوب میکنه. انرژی منفی ناشی از این اتفاقات تلخ ناپدید نمیشه، بلکه در اتم‌های اون مکان ذخیره میشه و تا مدت‌ها باقی میمونه. به همین دلیله که وقتی پا به اونجا میذاری یهو دلشوره عجیبی میگیری بدون اینکه علت ظاهریش رو بدونی. انسان‌ها فرستنده ها و گیرنده های متحرک امواج هستند و قلب ما قوی ترین میدان الکترومغناطیسی بدن رو تولید میکنه که تا صدها متر اون طرفتر میره. وقتی یه آدم با حال خراب، عصبانیت شدید یا کینه عمیق وارد یه اتاق میشه، داره مدام فرکانس پایین ساطع میکنه. این فرکانس های مخرب تو فضا معلق میمونن و به مرور زمان اتمسفر اون مکان رو به شدت مسموم و کدر میکنن. اگه چند نفر به طور همزمان در یک فضا دچار فروپاشی روحی یا خشم بشن، یک گرداب انرژی منفی درست میکنن. این گرداب مثل یه لایه غبار نامرئی روی در و دیوار میشینه و هر کسی بعدم بیاد رو هم تحت تأثیر قرار میده. مکانهایی که تاریخچه تاریکی دارن مثل بیمارستان‌های قدیمی، تیمارستان‌ها، زندان‌ها یا محل‌های وقوع جنگ بالاترین سطح ارتعاش منفی رو دارن. در این فضاها حجم عظیمی از درد، ترس، زجر و ناامیدی در یک بازه زمانی طولانی توسط صدها انسان تولید شده. این حجم از رنج ساختار انرژی اون منطقه جغرافیایی رو به طور کامل تغییر میده و یه حالت راکت ایجاد میکنه. حتی اگه بخوان اون ساختمون رو بکوبن و از نو بسازن، باز هم زمین اونجا اون خاطر دردناک رو تو خودش حفظ کرده. افراد حساس
وقتی به این مناطق نزدیک میشن بدون اینکه تاریخچه اونجا رو بدونن، حس وحشت و غم شدیدی رو تجربه میکنن. خب دوست من، تا اینجا کدوم یکی از این نشونه ها رو تو زندگی خودت یا اطرافیانت دیدی؟ همین الان ویدیو رو نگه دار تو بخش کامنت ها برام بنویس. علم روانشناسی محیطی هم بدون اینکه وارد بحث‌های ماورایی بشه، این پدیده رو از زاویه دید خودش کاملا تایید و بررسی میکنه. نورگیر نبودن یه مکان، سقف‌های خیلی کوتاه، رنگ‌های مرده و تیره و نبود جریان هوای تازه مغز رو به سمت افسردگی میبره. وقتی طراحای دکوراسیون اصول هندسه و فنگشویی رو رعایت نکنن، جریان انرژی حیاتی یا همون چی در فضا مسدود و راکت میشه. انباشتگی وسایل کهنه، شلوغی بیدلیل و چیدمان اشتباه باعث میشه که انرژی مثل آب راکت گندیده بشه و حس خفگی بده. مغز ما این آشفتگی بصری و فیزیکی محیط رو خیلی سریع به شکل یک حس منفی و کلافگی عمیق ترجمه میکنه. ژئوپاتیک استرس یا همون فشار زمین شناختی یکی دیگه از دلایل علمی و پنهونیه که ارتعاش یک مکان رو به شدت پایین میاره. زیر پوسته زمین رگه‌هایی از آب‌های زیرزمینی، گسل‌ها، غارهای تاریک و میدان‌های مغناطیسی شدیدی وجود داره که انرژی سمی تولید میکنن. اگه خونه‌ای دقیقاً بالای این جریان‌های پنهان ساخته بشه، ساکنینش بدون هیچ دلیلی دچار بیخوابی، کابوس و خستگی مفرط میشن. این امواج طبیعی زمین سیستم عصبی انسان رو به هم میریزه و فرد احساس میکنه فضا داره انرژی حیاتی بدنش رو میمکه. این نوع انرژی منفی کاملا فیزیکی و ناشی از ساختار بیولوژیکی زمین زیر پای ماست که نادیدش میگیریم. راز بزرگ دیگه اینه که افکار ما انسان‌ها جرم دارن و به مرور زمان شکل‌های انرژی پایداری رو در فضا خلق میکنن. تو مکاتب شرقی به این پدیده صور افکار میگن. وقتی توی اتاق مدام به خودکشی، انتقام یا شکست فکر بشه، اون افکار تاریک تبدیل به توده‌های انرژی چسبناک میشن. این توده‌ها در گوشه‌های تاریک اتاق، زیر تخت و بالای کمدها کمین میکنن و منتظر یه طعمه جدید میمونن. هر آدم جدیدی که وارد اون اتاق بشه، این توده‌های فکری منفی به حالش هجوم میارن و افکار تاریک رو بهش تزریق میکنن. جالب اینجاست که بدن ما یه سیستم رادار فوق پیشرفته داره که بهش حس ششم یا غریزه بقا هم گفته میشه. وقتی وارد یه فضا با ارتعاش پایین میشی، سلولهای بدنت این فرکانس مخرب رو ردیابی میکنن و سیگنال خطر میفرستن. موهای تنت سیخ میشه، ضربان قلبت ناخودآگاه بالا میره و یه حس سنگینی روی شونه‌هات یا توی معدت حس میکنی. این در واقع پاسخ بیولوژیکی بدنت به محیطیه که داره انرژی حیاتی یا همون پرانا رو ازت سرقت میکنه. بدن داره بهت هشدار میده که این فضا امن نیست و باید هرچه زودتر برای حفظ سلامت روحت ازش خارج شی. یه تئوری ماورایی یا ترسناک دیگه وجود داره که میگه بعضی مکان‌ها پورتال یا دریچه‌ای برای ورود موجودات غیر ارگانیک هستن. این موجودات که تو فرکانس‌های بسیار پایین زندگی میکنن، جذب فضاهای تاریک، کثیف، متروکه و پر از غصه و دلمردگی میشن. اونا از انرژی منفی انسان‌ها تغذیه میکنن و برای همین تلاش میکنن تا فضا رو همیشه غم‌انگیز و پر از دعوا نگه دارن. حضور این موجودات در این مکان باعث افت شدید دما، شنیده شدن صداهای عجیب و احساس سنگینی شدید تو هوا میشه. در این حالت فضا کاملاً ماهیت زنده و طبیعی خودش رو از دست میده و تبدیل به یه محیط ترسناک میشه. از طرفی هم وسایل بیجای قدیمی و دست دومم میتونن حامل ارتعاشات منفی صاحبان قبلی خودشون باشن و فضا رو سنگین کنن. یه آینه کهنه، یه تابلوی نقاشی قدیمی یا حتی یه مبل دست دوم ممکنه شاهد صحنه‌های وحشتناکی در گذشته بوده باشه. اشیا، به خصوص اونایی که ساختار کریستالی یا چوبی دارن، انرژی‌های عاطفی افراد رو مثل یه هارد ضبط و ذخیره میکنن. وقتی این وسایل رو وارد خونت میکنی، در واقع داری تمام تاریخچه انرژی، غصه‌ها و مریضی‌های صاحب قبلیش رو
به حریم شخصی دعوت میکنی. برای همینه که گاهی با خریدن یه وسیله آنتیک ناگهان آرامش از اون خونه پر میکشه و میره. اما چطور میشه فهمید که سنگینی یه مکان واقعیه یا فقط یه حس زودگذر ناشی از خستگی مفرط خودمونه؟ یکی از نشونه‌های واضحش اینه که گل و گیاهان توی اون فضا خیلی زود خشک میشن و هر کاری کنی شاداب نمیمونن. حیوانات خانگی مثل سگ و گربه هم به شدت به فرکانس محیط حساسن و به نقطه‌ای خالی زل میزنن یا بیدلیل پارس میکنن. خراب شدن مداوم وسایل برقی، سوختن مکرر لامپ‌ها و ایجاد کپک در گوشه‌های دیوار هم از نشونه‌های فیزیکی تجمع انرژی راکت هستند. تو این فضاها بحث و جدل‌های بیخودی بین افراد خانواده سر مسائل خیلی پوچ و پیش پا افتاده مدام تکرار میشه. برای پاکسازی این فضاهای مسموم و بازگردوندن جریان انرژی مثبت روش‌های باستانی و علمی زیادی وجود داره که واقعاً معجزه میکنن. یکی از معروفترین روش‌ها سوزوندن مریم گلی، چوب صندل یا اسفنده که دودشون ساختار مولکولی هوای فضا رو کاملا دگرگون میکنه. دود این گیاهان مقدس ارتعاشات منفی چسبیده به دیوارها رو از بین میبره و فضا رو سبک و تمیز میکنه. باز کردن پنجره ها برای ورود هوای تازه و نور خورشید که بزرگترین پاک کننده طبیعی کائنات است، اولین قدم برای این کاره. نور خورشید با فرکانس بالای خودش تاریکی ها و انرژی های راکد و مرده رو توی چشم به هم زدن متلاشی میکنه. استفاده از سنگ های نمک طبیعی یا پاشیدن آب نمک در گوشه های اتاق هم یه راهکار فیزیکی فوق‌العاده برای جذب فرکانس های مخربه. نمک خاصیت یونیزاسیون داره و یون های منفی تولید میکنه که باعث خنثی شدن آلودگی های الکترومغناطیسی و روانی محیط پیرامون ما میشه. همچنین استفاده از کریستال هایی مثل تورمالین سیاه یا آمیتیس در خانه مثل یه سپر دفاعی قدرتمند در برابر امواج منفی عمل میکنه. این سنگ ها انرژی های سنگین رو به خودشون جذب میکنن و اونها رو به انرژی های سبک، آرامش بخش و مثبت تبدیل میکنن. پخش کردن صداهای فرکانسی بالا مثل صدای کاسه تبتی یا صوت قرآن هم مولکول‌های آب موجود تو فضا رو کاملا جابجا و پاکسازی میکنه. در نهایت باید دونست که مهمترین عامل تعیین کننده فرکانس یک مکان خود انسان‌ها و افکاری هستن که در اونجا رشد میدن. شما میتونید با خندیدن، پخش کردن موسیقی‌های شاد، چیدمان مینیمال و روشن کردن شمع ارتعاش خونتون رو همیشه بالا نگه دارید. کلمات و جملاتی که تو این خونه به زبان میان به شدت روی اتم‌های در و دیوار اون فضا تأثیر میذارن. خونه‌ای که تو اون عشق، شکرگزاری و مهربانی جاری باشه چنان دژ محکمی میسازه که هیچ انرژی منفی نمیتونه بهش نفوذ کنه. پس ما با آگاهی از این قوانین پنهان میتونیم فرمانروای انرژی‌های اطرافمون باشیم و فضای پر از آرامش خلق کنیم. دنیایی که توش زندگی میکنیم پر از رازها و لایه‌های پنهونیه که هنوز علم نتونسته همشون رو کاملا کشف کنه. ارتعاش مکانها یه واقعیت زنده و ملموسه که هر ثانیه داره روی خلق و خو، سلامت جسمی و حتی موفقیت‌های ما تأثیر مستقیم میذاره. شناخت این انرژی‌های نامرئی به ما کمک میکنه تا با هوشیاری بیشتری محیط‌های زندگی و رفت آمدمون رو انتخاب و بازسازی کنیم. حواست به حس درونیت باشه. وقتی قلبت توی مکان فشرده میشه یعنی اون مکان داره چیزی رو بهت میگه. گوش دادن به این نجواهای پنهان محیط کلید ورود به یه زندگی هماهنگ پر از آرامش و همراستا با کائنات بزرگه. خب دوست من، از تو ممنونم که تا آخر این ویدیو پر از رمز و راز همراه من بودید. اگه شما هم تجربه ای از این فضاهای سنگین دارید حتما برام بنویسید. برای حمایت از ما حتما پیج رو دنبال کنید و این ویدیو رو بفرستید واسه اون دوستی که همیشه فاز منفی داره.